دوستان عزیزم به انتهای رج 31 رسیدیم. 2 زنجیره رو که زدم به گندمی ابتدای رج بست میزنم. با یه بست میرم روی پایه دوم، همینجا یه زنجیره میزنم برای بلندی کار. خب دور پایه بلند وسطم از این 3 پایه 3 تا پایه بلند برجسته از رو میبافم. من پایه بلند سوم 2 زنجیره میزنم. ببینید میرسیم به این 2 تا پایه. دور پایه بلند اول یه پایه کوتاه برجسته از رو میبافم. 4 تا زنجیره میزنم. داخل این فضای تک زنجیره باید یه ذرتی ببافم. من چون تمام این مدت ذرتیامو با 4 تا پایه بلند بافتم، با 4 تا پایه بلند میبافم. شما اگه تعداد ذرتیاتون، پایه های ذرتیتون فرق داشت، همون رو رعایت کنید. پس از ابتدای ذرتی رو جمع میکنم، دوباره 4 تا زنجیره میزنم و روی این پایه بلند یه پایه کوتاه برجسته از رو میبافم. به این شکل میشه. بعد 2 تا زنجیره میزنم، میرسم به این 3 تا پایه. روی پایه وسط 3 تا پایه بلند برجسته از رو میبافم. و 2 زنجیره میزنم. میرسیم به این قسمت کار. پایه ادغامی، دور پایه ادغامی رو میگیرم، یه پایه بلند برجسته از رو میبافم. مجدد 2 زنجیره و همین کار رو این قسمت انجام میدیم. به خاطر اینکه فیلم طولانی نشه من دیگه نمیبافم، فقط توضیح میدم. بعد از اینکه 2 زنجیره رو زدیم، دور پایه وسط 3 تا پایه بلند برجسته از رو میبافم. 2 زنجیره میزنم. دور این پایه یه پایه کوتاه برجسته از رو، 4 تا زنجیره. داخل این فضا ذرتی میبافم با تعداد پایه هایی که خودتون همیشه بافتید. من با 4 تا پایه بلند همیشه بافتم ذرتیمو. 4 تا پایه بلند میزنم، ذرتی میسازم. بعد 4 تا زنجیره میزنم. روی پایه دوم یه پایه کوتاه برجسته از رو میبافم. 2 زنجیره میزنم و بازم روی پایه وسط 3 تا پایه بلند برجسته از رو میبافم. 2 زنجیره میزنم و روی پایه ادغامی یه پایه بلند برجسته از رو میبافم. ببینید به این شکل میشه. ببافید تا انتهای رج 32. به انتهای رج 32 رسیدیم. بست آخر رج رو به گندمی اول رج میزنم. با یه بست دیگه میام روی پایه دوم همینجا یه زنجیره میزنم. طبق معمول این بافت 3 تا پایه بلند روی پایه وسط میبافم. و 2 تا زنجیره میزنم. ببینید این قسمت بافت ما باید به این فضای 2 زنجیره کاری نداریم. روی پایه کوتاه یه پایه بلند برجسته از رو میبافم و شروع میکنم توی این فضا گلبرگ میبافم. دقیقا مشابه این قسمت بافته، یعنی همون ترتیب بافت. اول یه پایه متوسط، 3 تا پایه بلند، 1 2 و 3، یه پایه بلند طویل که توی 3 مرحله کور میشه. اول این نخ رو میگیریم، بعد این 2 تا و در نهایت 2 تای آخر. یه پایه دوبل که روش یه پیکوت 2 زنجیره میزنیم. 2 تا نخ پایه رو میگیریم و پیکوت میسازیم.
این سمت یعنی ذرتی رو برمیگردونیم. تو این فضای 4 زنجیرم قرینه همین کار رو انجام میدیم، یعنی یه پایه دوبل میبافیم، بعد یه پایه بلند طویل و 3 تا پایه بلند سومین پایه بلنده و یه پایه متوسط. بعد روی پایه کوتاه دوباره مثل همون ابتدای کار یه پایه بلند برجسته از رو میبافم، 2 تا زنجیره میزنم، مجدد میرسم به این 3 تا پایه. روی پایه وسطش 3 تا پایه بلند باید ببافیم، میرسیم به این قسمت کار. یه زنجیره میزنم، دور این پایه بلند برجسته از روی رج قبل یه پایه بلند برجسته از رو میبافم، یه زنجیره میزنم، مجدد دور همون یه پایه بلند برجسته از رو میبافم. همین فضای وی شکل رو ایجاد میکنم. یه زنجیره میزنم و میرسم مجدد به این 3 تا پایه بلندمون که روی وسطی 3 تا پایه بلند برجسته از رو باید ببافیم. من سومین پایه بلندم، 2 تا زنجیره میزنم و گلبرگ رو تو این قسمت انجام میدیم. ببینید بافتمون به این شکل شد. پس ما روی ذرتیمون طبق معمول یه گلبرگ میسازیم، این قسمت هم یه فرم وی شکل ایجاد میکنیم. ببافید تا انتهای رج 33. برمیگردیم برای بستش، میگم خدمتتون. به انتهای رج 33 میرسیم. بست انتهای رج رو به گندمی پایه بلند اول رج میزنم، با یه بسته دیگه میام روی پایه دوم، همینجا یه زنجیره میزنم. روی پایه دوم 3 تا پایه بلند برجسته از رو میبافیم، سه تا زنجیره میزنیم. شروع رج 34 میایم پشت گلبرگمون یه دونه نخ از پای دوبل اول میگیریم، یه نخ هم از پای دوبل دوم. ببینید این 2 تا نخ به شکل موازی هم قرار گرفتن. میگیریم اینا رو و یه پای کوتاه از پشت میزنیم و از سمت جلوی گلبرگمون چیزی دیده نمیشه. بعد 3 تا زنجیره میزنیم، میایم دوباره روی این 3 پایه، روی پایه وسطش 3 تا پایه بلند برجسته از رو میبافیم، دو زنجیره. به این قسمت کار میرسیم. بازم اینجا باید ذرتی ببافیم. روی پایه بلندمون یه پایه کوتاه برجسته از رو بافته میشه، 4 تا زنجیره میزنم. بعد داخل اینجا فضای تک زنجیره میایم ذرتی میبافیم. من ذرتیامو با 4 تا پایه بلند بافتم. شما با هر تعدادی که بافتید همون تعداد رو رعایت کنید. این تبدیل به ذرتی میکنم از پایه اول و دوباره 4 تا زنجیره میزنم و روی این پایه یه پایه کوتاه برجسته از رو میبافم و 2 تا زنجیره میزنم. بازم میرسیم به این 3 پایه. روی پایه وسطش 3 تا پایه بلند برجسته از رو میبافم، سومین پایه
و 3 تا زنجیره میزنم و دوباره میرسم به پشت گلبرگمون، یعنی 2 تا نخهای پایه های دوبل رو میگیرم و یه پایه کوتاه میزنم. همین روش بافت رو ادامه میدیم تا انتهای رج 34. ببینید به این شکل میشه. این پشت 3 زنجیره که بست زدیم، در واقع پایه کوتاه زدیم به پشت گلبرگمون و این قسمت هم که به این شکله ذرتی بافته شد. ادامه بدید تا انتهای رج 34. رج 34 رو تا انتها بافتیم. به پایه اول رج بست میزنم، با یه بسته دیگه میام روی پایه دوم و یه زنجیره میزنم. روی پایه دوم طبق بافت قبلیمون 3 تا پایه بلند برجسته از رو باید ببافیم. دو تا زنجیره میزنیم. ببینید روی پایه کوتاهمون باید یه پایه بلند ببافیم و 3 زنجیره و همونجا یه پایه بلند دیگه. 2 تا زنجیره میزنم، میرسم به 3 پایه. روی پایه وسطش 3 تا پایه بلند برجسته از رو میبافیم. یه زنجیره میزنیم. خب به این قسمت ذرتی رسیدیم. بازم باید گلبرگ بسازیم. دور پایه کوتاه برجسته از روی رج قبلی پایه بلند برجسته از رو میبافم. تو این فضا شروع میکنیم گلبرگ رو میسازیم به این صورت که یه پایه متوسط، 3 تا پایه بلند، یه بلند طویل، یه پایه دوبل، این پایه دوبل رو دوباره ببافم و 2 تا زنجیره میزنیم، پیکوت 2 زنجیره میسازیم. سمت دیگه ذرتی همین بافت رو انجام میدیم، یعنی اول پایه دوبل میبافم، بعد پایه بلند طویل، و 3 تا پایه بلند، دومین پایه بلند، سومین پایه بلند و یه پایه متوسط. و دور پایه کوتاه هم که یه پایه بلند باید ببافم، یه زنجیره میزنم و مجدد میرسم به این 3 پایه. روی پایه وسط باید 3 تا پایه بلند برجسته از رو ببافیم که دیگه از اینجا تکرار بافتمون هستش. و 2 تا زنجیره میزنم و میایم روی پایه کوتاه پشت گلبرگ، یه پایه بلند، 3 تا زنجیره و همون قسمت یه پایه بلند دیگه میبافیم. 2 تا زنجیره میزنیم و بازم میرسیم به این پایه 3 تاییم. ببینید بافتمون توی رج 35 به این شکله. اینجا فرم 7 درست میکنیم پشت گلبرگمون. روی این 3 پایه رو پایه وسطیش که 3 تا پایه میسازیم، دور ذرتی گلبرگ میسازیم و به همین صورت ادامه بدید تا انتهای رج 35. خب به انتهای رج 35 میرسیم.
بسته انتهای رج رو میزنیم طبق معمول. میایم روی پایه دوم با یه بست یه زنجیره میزنیم. روی پایه دوم 3 تا پایه بلند برجسته از رو میبافم. دو تا زنجیره میزنم. ببینید میرسیم به این فرم 7 شکل. روی فضای یعنی روی پایه بلندم، منظورم اینه که تو قسمت گندمیش یه پایه بلند میبافم. داخل این فضا 5 تا پایه بلند میبافم. چهار و 5. دوباره رو قسمت گندمی این پایم یه دونه پایه بلند میبافم. ببینید به این شکل میشه. 2 تا زنجیره میزنم و بازم میرسم به این 3 پایه‌مون که روی پایه وسطش 3 تا پایه بلند برجسته از رو میبافم. 3 تا زنجیره میزنم. میرسم به گلبرگم. گلبرگ رو برمیگردونم. بازم 2 تا نخ مربوط به پایه های دوبل رو میگیرم و یه پایه کوتاه پشتش میبافم. مجدد 3 تا زنجیره و بازم میرسم به این 3 تا پایه. روی پایه وسط 3 تا پایه بلند برجسته از رو میبافم. دو تا زنجیره میزنم. بازم میرسیم به این فرم 7مون. روی قسمت گندمی پایه بلندم یه پایه بلند. تو فضای 3 زنجیره 5 تا پایه بلند میبافم. 3 تا 4 و 5مین پایه. روی گندمی این پایه یه پایه بلند میبافم و 2 تا زنجیره. مجدد میرسم به این 3 پایه. رو پایه وسطش میبافم و به همین صورت 3 تا زنجیره میزنم. پشت گلبرگمون بافت انجام میدیم. یه پایه کوتاه میزنیم. به این شکل میشه. ببینید گلبرگ مثلا ممکنه به این شکل در بیاد وقتی که ما در نهایت سوزن کشی میکنیم و بخاره میکنیم. همه اینا فرم خوب خودش رو پیدا میکنه و قرار میگیره به همون صورتی که باید باشه. ضمناً میخواستم بگم برای بعضی از بافت‌های تکنیک‌های بافت رو ما آموزش دادیم به عنوان فیلم کوتاه. میتونید ببینید. من توی همین قسمت فیلم اطلاعات رو میذارم براتون تا اگه خواستید مراجعه بکنید و آموزش های اون قسمت رو هم استفاده بکنید. ببافید تا انتهای رج 36. برمیگردیم.